سلام بچه‌ها، من زهرام و خیلی خوش اومدین به کانال ژامور. توی ویدیو امروز آموزش این سربند مرواریدی رو داریم. حالا نمیدونم اسمش درسته بهش بگیم سربند، تاج بگیم، نمیدونم چی بگیم. خلاصه که یه آموزش متفاوته بچه‌ها. از هم نخ مرواریدی، نخ ماهیگیری استفاده میشه، هم از مروارید استفاده میشه، از این میخا استفاده میشه. کلی آموزش باحال و هیجان انگیزیه که به نظر پیچیده نمیاد بافتش ساختش، ولی خب اگه از اول تا آخر پا به پای من ببافین و بسازین دقیقا میتونین نتیجه دلخواهتون رو داشته باشین. و اینکه همینجوری هم که پیداست، هم میشه به صورت روی سر استفاده بشه، هم پشت روی موهاتون. و خب خیلی خوشگله دیگه. مرسی بابت حمایت‌های قشنگتون، بابت لایک و کامنتاتون که کلی به من انرژی میده و باعث میشه ویدیومون بیشتری دیده بشه، منم انرژی بیشتری بگیرم و واسهتون ویدیو بیشتری بذارم. بریم ویدیو رو شروع کنیم. برای ساخت این سربند احتیاج داریم به یک تل خام تقریباً 2 متر نخ ماهیگیری شماره 4. احتیاج داریم به این بچه‌ها میخا که من اسمشون رو دقیق نمیدونم، اینجا اگه اشتباه میگم درست کنیم واسم. این میخای ته گرده فکر میکنم این، و این میخ ته تخته که از میخای ته گرد فکر میکنم تقریباً عددش رو دقیق نمیدونم ولی 100 عدد احتمالاً احتیاج داشته باشین میخای ته گرد رو. و اون ته تخت‌ها سلیقه‌ای آویز قراره بشن و خب از این حلقه احتیاج داریم. اینا هم به مقدار زیاد فکر میکنم، نمیدونم واقعا چند تا، 50 60 تا. و همچنین 500 عدد تقریبا مهره پلاستیک سایز 8. و از این بچه از این حالت اشکیا میخواین اگه دوست دارین آویزاش رو داشته باشه که توی اینترو دیدین. و احتیاج دارین به یه سری ابزار، اسمشون رو بازم صحیح کنین اگه من اشتباه دارم میگم. این دنباری که فکر میکنم، این دمگرده و همچنین یک سیمچین میخوایم. این کار تقریبا 2 متر نختون رو بیارین، نخ ماهیتون، و این تلتون رو میخوایم و مهره های سایز 8 هم رو میارم. بچه ها ببینید واسه یه شروع یکم از این کناره ها فاصله میدم توی همچین نقطه ای. نگاه کنین یه سرنخ رو در حد 15 سانت میذارم و بقیهش رو اون بر، و حالا دو سرنخ رو به هم گره میزنم. خب بچه ها و حالا این شکلی، الان این شکلی شده، یه گره خورده اینجا. من یه دور میزنم با این، یه پیچ میزنم دور این تلم و دوباره یه گره دیگه میزنم. میبینیم دوباره یه پیچ دیگه، میبینیم یه پیچ میدیم، یه گره دیگه میزنیم. میبینیم این شکلی چند تا دونه گره به این شکل من میزنم. حالا اینجا سر کوتاه نخ رو قیچی میکنم و قرار ادامه رو با این سر بلند نخم اجرا کنم. این بچه ها یه همچین فاصله ای از ابتدای تل دارم، یه همچین اینقدر فاصله است و حالا میخوام شروع کنم. اینجا باید داخل نختون یه تعداد مهره بندازیم. من اینجا 38 تا دونه مهره سایز 8 میخوام بندازم. الان میندازم داخل نخم و بعد میام که بهتون بگم که چیکار کنیم. خیلی خوب بچه ببینید من اینجا داخل نخم 38 تا دونه مهره انداختم و حالا بچه میخوایم شروع کنم این مهره ها رو دور این تلم پیچ بدم. ببینید بچه به این شکله که الان نگاه کنین این اولین مهره رو با نخش میذارین روی این روی تل. دوباره حالا نختون رو یه پیچ میدین، بذارین نختون رو یه پیچ میدین و اینجوری دومین مهره رو فیکس میکنین روی تل.
اگه دیدین واسهتون سخت مهره ها رو کم کنین، ولی در نهایت 38 دونه باشه. اگه اینجوری همه مهره رو بندازیم ممکنه یکم سنگین باشه واسهتون سخت باشه. دوباره یه پیچ میزنیم و سومین مهره میبینیم به این شکل. حالا یه بار دیگه یه دور میزنیم یه دور میزنم و روی تل مهره 4 رو به کار اضافه میکنم. هی با دستتون باید راهنمایی کنین مهره ها رو و روی خود تل قرارش بدین. حالا با همین روتین این 38 تا رو دور تا دور تلم وصل میکنم. اون انتها میام که بهتون بگم که چیکار کنیم. خیلی خوب بچه، همینجور که میبینین من این 38 تا دونه مهره رو فیکس کردم به این تلمون. حالا من رسیدم به آخر. این سمتیم و دقیقا باید این سمت رو هم مثل سمت قبل نگاه کنین. یه دور، دو دور، سه دور چشم میدم و بعد گوشه این نگاه کنین، اینجای مهره آخری با یه سر نخ وصله دیگه. بعد این رو میبرم زیر این، یه گره میزنم به قولی. دوباره یه پیچ، دو پیچ و اینجا دوباره این گوشه یه گره دیگه میزنم. خب بچه ها یه چند بار این رو تکرار کنین تا این قسمت محکم بشه و دیگه تکون نخورن. و حالا سر نخ رو از ته میبریم. به این شکل اولین قسمت از درست کردن این سربندمون انجام شد که درست کردن این تل مرواریدیه به این شکل. خیلی خوب بچه، واسه ادامه وارد مرحله بعدی که میخوایم بشیم، این میخاتون که تهش این شکلی هست رو بیارین و من داخل این میخوام 4 تا دونه مهره سایز 8 میندازم. ببینین بچه ها انقدر پر میشه که یه انقدر فقط جا میمونه واسمون، انقدر خالی. خب اینجا باید بیاین یکم از اینجا رو با این دمگرداتون این قسمت از میخ رو بگیرین و یه پیچش بدین. نگاه کنین همچین حالت گردی که من حالا اینو باید ببندین چون بازه. از این انتها نگاه کنین این شکلی با این یکی دم باری که فکر میکنم من اسم اینا رو هم بلد نیستم. خب یه فشار میدین این شکلی میشه، دقیقا مثل همون ابتدا. این آماده بود خودش، حالا ما خودمون این شکلیش کردیم. حالا اینو دیدین باید 1000 تا از اینا درست کنین، کلی از اینا باید درست کنین. کل کار ما درست کردنه این تیکه ها و اتصالشون با اون ساختاریه که بهتون میگم در حین ویدیوها به این تلمون با این حلقه های این شکلی. خب حالا بیاین که شروع کنیم. ببینید بچه ها روی این تل میبینین هر مهره وقتی که وصل شده به این تل یه نخ کنارشونه، میبینی؟ یه نخ اینجا، یه نخ، یه نخ. خب حالا شما از این ابتدا از این سمت بشمارین مهراتون رو 1 2 3 4. این مهره چهارم
ببینید یکی از این حلقاتون رو بیارین وازش کنین. اینا سبکه، مال من با دست باز میشه، نشد با انبار دستاتون با دنباری دم بیارین ایناتون باز کنین. خب این مهره چهارمیه، این مهره چهارمی است دیگه، درسته؟ این مهره چهارمیه، این نخش رو در نظر بگیرین. ببینین اینجا میشه و این حلقه رو ازش رد کنین به این شکل. یکی از این تیکاتون رو بندازین داخل این و حالا ببندینش. من دنباریکم رو میارم و حالا با دستم و کمک دنباریک این حلقه رو به هم وصل میکنم و اینم از این اتصال. خب دیدین اولین اتصال اتفاق افتاد. خیلی خوب، واسه اتصال بعد دوباره یه دونه از این حلقه ها و یه دونه از این تیکامو میخوایم. حالا کجا دقیقاً بچه ببینیم. الان ما روی این نخ چهارمین مهره همجوری که شمردیم اتصال انجام دادیم. حالا مهره پنجم، ششم، هفتم، نه هشتم، یعنی از این مهره اگه با نخش وصل شدیم در نظر نگیرین، 1 2 3 چهارمین مهره بعدش دوباره نخ این چهارمین مهره حلقه رو باز میکنیم و دوباره وارد این قسمت میشیم و دوباره یه تیکه میارین و میندازیم داخلش و حالا به کمک این دم باریک، امیدوارم اسمشون رو درست بگم خدای من. خب اتصال رو انجام میدیم به این شکل. حالا دوباره 4 تا دونه بعدی رو، مهره چهارم بعدی رو دوباره همین شکلی یه اتصال به این شکل انجام بدیم. خیلی خب بچه ها، به این شکل این سه تا تیکمون با همچین ساختاری به تلمون وصل شدن. حالا میریم سراغ ادامه. خیلی خوب، حالا واسه ادامه بچه ها تیکه بعدی 2 تا دونه از این قطعه هامون میخوایم و یک دوباره از این حلقه ها و جاش کجاست بچه ها ببینید. از این آخرین اتصالمون بیاین مهره اول، نه مهره دوم، نه مهره سوم، به این نخش حلقتون رو بندازین و اینجا داخل حلقه 2 تا دونه از این قطعه هامون میندازیم. 1 2 و حالا میبندیمش. خیلی خوب بچه ها، این از تیکه بعدی. تیکه بعدی رو هم دقیقا همین شکلی، یعنی مهره اول نه مهره دوم نه مهره سوم نخش یه حلقه میاریم بازش میکنیم و وارد این تیکه‌ای که بهتون گفتم میشیم. اینجا هم دوباره 2 تا دونه از اینا میخوایم میندازیم و حالا باید ببندیمش. به این شکل. حالا 2 بار دیگه هم این روتین رو تکرار میکنیم.
خیلی خوب بچه ها، ببینین به این شکل 2 تا تیکه این شکلی هم وصل کردیم. اگه از اول دقت کنین با اون ساختار ما تک رشته وصل کردیم و بعد الان 4 تا 2 رشته با اون ساختاری که بهتون گفتم. حالا بریم ادامه بدیم. یه قسمت بعدی بافت بچه ببینین این 4 تا 2 رشته این وسطن، 3 تا این برن. حالا دقیقا میخوایم قرنه این 3 تا این ور وصل کنیم. یعنی چه جوری؟ یعنی الان واسه اولیش من یه حلقه میارم و اینجا آخرین اتصالمون روی این مهره و این نخش، درسته؟ میشماریم 1 2 3 4مین مهره نخش. حلقم رو از توش رد میکنم و اینجا یه دونه از این قطعه ها میندازم و حالا باید ببندمش. میبینید؟ به این شکل. حالا همین کار رو باید 2 بار دیگه هم تکرار کنیم. خیلی خوب بچه ها، همینجوری که میبینین اولین ردیف ما تشکیل شد به این شکل که 3 تا تکی این بر، 4 تا 2 تایی هم این وسط و 3 تا تکی هم این سمت چپ. حالا بریم واسه یه ردیف بعدی. خب بچه ها، من این تل رو گذاشتم روی چیز گردی که شما بتونین ببینینش. بچه ها ببینین از همون سمت 3 تا رشته تکیمون، از یه سمت که 3 تا رشته تکی داریم میخوایم شروع کنیم به بافت، به درست کردن ردیف دوم. از این اولین تک رشته میخوایم شروع کنیم. واسه شروع احتیاج داریم به یک حلقه و 2 تا دونه از این قطعه هامون. این اولی رو ببینین، حلقه رو وارد این سمتش میکنیم. حالا 2 تا دونه از این قطعه ها رو واردش میکنیم و میبندیمش. میبینید؟ به این شکل. حالا واسه ادامه بچه ها دوباره احتیاج داریم به یک حلقه و 2 تا دونه تیکه. خب این دومین آویز تکیمونه. حلقه رو واردش میکنیم. این 2 تا دونه قطعه رو هم واردش میکنیم. حالا علاوه بر این 2 تا قطعه ببینید بچه ها، اینجا این اولین رشته‌مون بود. این 2 تا قطعه بهش اضافه کردیم. این قطعه که بهمون نزدیکتر است رو وارد همین حلقه میکنیم و حالا میبندیم. به این شکل بچه ها. حالا واسه یه تیکه بعد یه دونه حلقه میخوایم و یک دونه قطعه. این تک رشته‌تون رو بیاریم، حلقه رو واردش کنیم به این شکل. حالا این قطعه رو واردش کنیم و بچه ها ببینین الان این رشته کناریمون 2 رشته است دیگه. این رشتهش که
بهمون نزدیک تر است رو وارد همین حلقه کنیم. بسیار خوب. حالا از اون سمت هم نگاه کنید، این قطعه رو وارد این حلقه بازمون میکنیم و حالا میبندیم. حالا واسه ادامه بچه‌ها ببینین، اینجا میبینین این از این دو رشته هم بود که یه تک رشتهش تنها مونده. این تک رشته تنها مونده با الان ببینین قطعه کناری که دوتا رشته است، این رشته که به ما نزدیک تر است رو این دوتا رو در نظر بگیریم. الان اینجا یه دونه حلقه بیاریم با دوتا دونه قطعه و حالا همین دوتا رو که واسهتون مشخص کردم وارد حلقه کنین و هم نزدیکشون کنین. اینجا دوتا دونه قطعه دیگه هم اضافه کنین و حلقه رو ببندین. میبینید به این شکل. حالا در ادامه دوباره دقیقا همین کار رو تکرار میکنیم. ببینید الان اینجا که این دو رشته بود یه تک رشتهش تنها مونده، این تک رشته با این رشته کناری به هم دیگه وصل شن. یعنی الان یه حلقه بیارین و دوتا قطعه همزمان که این دوتا رو وصل میکنین این دوتا رو هم اضافه کنین. دقیقا مثل همین این وریه. به این شکل. حالا قطعه بعدی رو هم به همین شکل تشکیل بدین. این دوتا با دوتا دونه قطعه اضافه. به این شکل بچه ها. قطعه بعدی رو هم به همین شکل. الان ببینید از اون سمت که نگاه کنین ما اینجا 3 تا تک رشته‌مون رو داریم و یه این تک رشته که از این دو رشته یا باقی مونده. الان اینجا این تک رشته باقی مونده رو دوباره با این با 2 تا دونه مهره به هم وصل میکنیم. به این شکل. حالا میرسیم به انتهای این ردیف. اینجا الان 2 تا تک رشته از این سمت چپ من سمت راست من باقی مونده. ببینید بچه ها اینجا یه دونه حلقه برمیدارم و دوباره 2 تا دونه قطعه میندازم داخل این تک رشته یکی مونده به آخرم به این شکل. حالا اینجا من 2 تا دونه قطعه‌ام رو اضافه میکنم به این شکل. و بعد بچه ها ببینین این قطعه کناریشو میبینین که 2 تا آویز بهش انداختیم. این یه دونه رو که نزدیک خودمون هست دوباره میندازیم داخل همین حلقه و حالا حلقه رو میبندیم. به این شکل بچه ها. و حالا میرسیم به آخر این ردیف که این تک رشته الان باقی مونده. اینجا یه حلقه میخوایم و یه قطعه حلقه رو میندازیم داخل این تک رشته به این صورت.
قطعه رو میندازیم داخلش. حالا این قطعه کناری 2 تا آویز داشت دیگه، این آویزه که به ما نزدیکتر است رو وارد حلقه میکنیم و حالا حلقه رو میبندیم. ببینید این سمت هم به این شکل شد. اینم از ردیف دوم.